آیا تا حالا فکر کردین پشت چهره خونسرد و آرام آجی دیوگان چه دنیایی پنهونه؟ ستاره ای که با نگاهش لرزه به تن تماشاگران میندازه، اما درونش داستانی پر از تضاد، تصمیم‌های عجیب و رازهایی که حتی خیلی از رسانه ها هم ازش خبر ندارند. سلام به همه رفقای بالیوودی و درود خدمت خانواده کانال سلام فیلم. امروز قراره با هم بریم پشت پرده زندگی جنجالی و خانوادگی یکی از قدرتمندترین مردان بالیوود یعنی آجی دیوگان و میخوایم زندگی خانوادگی، عشق، فرزندانش، کارنامه درخشانش، روابط متعددش و حتی تصمیم‌هایی که زندگیشون رو تغییر داد رو با هم بررسی کنیم. پس تا پایان این ویدیو همراه من باشید، چون خیلی از چیزهایی که قراره بشنوید شما رو شوکه خواهد کرد. اول از همه بریم سراغ خود آجی دیوگان توی یک خانواده سینمایی به دنیا اومد. پدرش ویرو دیوگان یکی از بزرگترین بدلکاران و کارگردانهای اکشن بالیوود بود. از همون بچگی آجی وسط صحنه‌های خطرناک و انفجار بزرگ شد. در واقع صحنه فیلم برداری براش مثل حیات خونه بود، اما هیچ کس فکر نمی کرد اون پسر کم حرف و جدی یه روزی تبدیل بشه به یکی از پرنفوذترین بازیگران و تهیه کنندگان هند. در ظاهر آجی همیشه همون مرد جدی و ساکته که خیلی ها فکر میکنن از احساسات فراریه، ولی واقعیت اینه که اون قلبی فوق‌العاده مهربون داره، فقط بلد احساساتش رو پنهون کنه. حتی در ازدواجش با کاجول همین تفاوت کاملا دیده میشه. کاجول پر انرژی، همیشه میخنده، پر حرف و شوخه، اما آجی یه سکوت سنگین داره، یه آرامش عجیب. ترکیب این دو نفر شاید در نگاه اول غیر ممکن به نظر بیاد، ولی حقیقت اینه که همین تفاوت‌ها باعث دوامشون شده. شاید ندونید، اما آجی دیوگان یه بار توی مصاحبه گفته بود گروه واتساپ خانوادگیمون رو سایلنت کردم چون خیلی حرف بیخود توش هست. همه خندیدن، ولی این جمله یه معنی عمیق داشت. اون نشون داد که چقدر حریم خصوصی براش مهمه. در دنیایی که ستاره‌ها از صبح تا شب زیر ذره‌بین رسانه ها هستن، آجی یاد گرفته چطور بین شهرت و آرامش تعادل ایجاد کنه. اما بیایید برگردیم به پشت صحنه خانواده‌اش. کاجول و آجی دو فرزند دارن، نیسا و دیوگان. نیسا دختریه که عاشق هنر و موسیقیه. مدرسه‌ای بین المللی رفته و بیشتر از این که جلوی دوربین باشه از کارهای پشت صحنه لذت میبره. دیوگ هم هنوز جوونه، ولی پدرش از الان داره بهش یاد میده چطور قوی، مستقل و متواضع بمونه. آجی و کاجول هیچ وقت اجازه ندادن بچه هاشون زیر فشار رسانه ها له بشن. اونا یادشون دادن زندگی فقط شهرت نیست و شاید همین تفاوت دلیل اصلی موفقیت این خانواده باشه. حالا بذارید یه سوال بپرسم، چطور ممکنه یه ازدواج در بالیوود، اونم بین این دو بازیگر بزرگ، بیش از 2 دهه دووم بیاره؟ در دنیایی که هر روز از جدایی و شایعه طلاق بازیگرا میشنویم، چی باعث شده این دو نفر هنوز هم کنار هم باشن؟ پاسخ توی درک متقابلشونه. آجی یه جمله معروف داره: ما یاد گرفتیم همدیگه رو اصلاح نکنیم، فقط همونطوری که هستیم همدیگه رو قبول کنیم، و این یعنی راز دوامشون. نه دخالت، نه کنترل، فقط احترام. اما اگه فکر میکنید زندگی آجی فقط آرامش بوده، اشتباه میکنین. اون توی مسیر حرفه‌ایش بارها از پروژه‌های بزرگ کنار گذاشته شد، گاهی به خاطر انتخاب‌های متفاوتش، گاهی چون برخلاف جریان حرکت کرد، اما همیشه یه چیز داشت که بقیه نداشتن: تمرکز و سکوت. در دورانی که ستارها برای دیده شدن از هر راهی استفاده می‌کردن، آجی هیچ وقت دنبال حاشیه نرفت. همین سکوت باعث شد وقتی حرف میزنه همه گوش بدن. یه نکته جالب که خیلی ها نمیدونن اینه که آجی از اولین کسانی بود که تصمیم گرفت از بازیگر بودن فراتر بره. اون تهیه کننده شد،
کارگردان شد و شرکت فیلمسازی خودش رو تأسیس کرد. برای خودش فیلم ساخت، برای دیگران هم فیلم ساخت و نشون داد که موفقیتش فقط روی صحنه نیست بلکه پشت دوربین هم هست. فیلم هایی مثل تانهاجی یا دید ظاهری نه تنها موفقیت مالی داشتن بلکه نشون دادن آجی هنوزم میتونه بین نسل قدیم و جدید بالیوود پلی بسازه. و حالا بخش احساسی تر زندگیش. وقتی پدرش ویرو دیوگان از دنیا رفت، آجی برای مدت طولانی سکوت کرد. نه مصاحبه ای نه توییتی، فقط سکوت. چون برای اون پدرش فقط یه قهرمان سینما نبود بلکه مربی، الهام بخش و ستون اصلی زندگیش بود. اون همیشه میگه هر چی دارم از پدرمه. اون یادم داد هیچ وقت از ترس شکست عقب نکشم. قبل از اینکه برسیم به بخش پر از تنش و جنجال آجی دیوگان، خدمت شما عرض کنم که اگه تا اینجای کار از ویدیو راضی بودید حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده سلام فیلم جوین بدین، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. رسیدیم به بخش پر از جنجالش، یعنی روابط و حواشی درباره آجی دیوگان. آجی یکی از بازیگرهایی هست که ظاهرش خیلی خونسرد و آرامه، ولی در پشت صحنه بالیوود همیشه اسمش کنار چند زن معروف اومده. بعضی واقعا رابطه بودن، بعضی ها هم فقط شایعه. بذارید کامل، صادقانه و بر اساس منابع معتبر و گفته های خود بازیگران براتون توضیح بدم. رابطه با راوینا تاندون. دهه 90 دوران اولیه شهرت آجی. اونها در چند فیلم هم همکار بودن. رسانه های اون زمان مدام میگفتن آجی با راوینا رابطه داره، مخصوصا چون زیاد با هم دیده می شدن. راوینا خودش یه بار گفت آجی در دوران فیلم برداری علاقه نشون داده، اما آجی جواب داد هیچ وقت رابطه ای نداشتیم، فقط همکار بودیم. بعدها کاجول هم گفت من میدونم شوهرم با چه کسی بوده یا نبوده. این داستانا خنده داره. یعنی عملا این رابطه رو تکذیب کرد. رابطه دوم با کاریشما کاپور حدود سال 1992 تا 1994. در اون دوران خیلی ها معتقد بودن که آجی واقعا به کاریشما نزدیک بوده، چون هر دو از خانواده های سینمایی بودن و در چند فیلم هم با هم بازی کردن. چند منبع معتبر اون زمان از جمله فیلم فیر نوشتن که کاریشما و آجی برای مدتی با هم رابطه داشتن ولی به خاطر اختلاف روحیه از هم جدا شدن. حتی گفته میشد که راوینا بعد از جدا شدن از آجی از کاریشما دلخور بوده، چون فکر میکرد اون بینشون اومده، اما هیچ کدوم این موضوع رو رسما اعلام نکردن. رابطه با کاجول از سال 1995 تا حال حاضر. وضعیت ازدواج رسمی، عشق واقعی. آجی و کاجول در پشت صحنه یک فیلم عاشق هم شدن. کسی فکر نمی کرد این دو نفر با اخلاقهای کاملا متفاوت بتونن کنار هم باشن. آجی خیلی ساکت و درونگرا، کاجول برونگرا و پر انرژی، ولی رابطهشون تبدیل به یکی از پایدارترین ازدواجهای بالیوود شد. ازدواجشون سال 1999 انجام شد و هنوز هم با هم زندگی خوشی دارن. همونطور که گفته شد این دو تا فرزند هم دارن. رابطه چهارم با کانگانا رانوت سال 2010 تا 2011. همکاری در چند فیلم. وضعیت شایعات پرسر و صدا. وقتی فیلم روزی روزگاری در بمبئی اکران شد، رسانه ها گفتن آجی و کانگانا سر صحنه خیلی به هم نزدیک شدن. بعضیا گفتن که رابطه کوتاه مدتی داشتن، ولی آجی کاملا سکوت کرد و کاجول هیچ واکنشی نشون نداد. بعدها کانگانا در مصاحبه‌ای گفت من هیچ وقت با مرد متأهل رابطه‌ای ندارم. از اون زمان به بعد این شایعه فروکش کرد. رابطه با تابو. از دهه 90 تا امروز همکاری در چند فیلم. وضعیت دوستی عمیق، ولی بعضی ها گفتن رابطه پنهان. تابو و آجی سالهاست دوستان نزدیک هستن، تا جایی که خودش گفته آجی باعث شد من بازیگر شم، اون مثل خانوادمه. اما چون این دو نفر در چند فیلم فوق‌العاده موفق با هم همکار بودن و رابطهشون خیلی صمیمی بود، رسانه ها گاهی شایع کردن که بینشون چیزی
چیزی بیشتر از دوستی هست. با این حال هیچ وقت مدرکی براش وجود نداشت و هر دو تکذیب کردن. حالا بذارید براتون از یه راز کمتر گفته شده بگم از خونشون. خانه شیو شاکتی در بمبئی، جایی که آجی و خانوادهش زندگی میکنن. نه مثل کاخهای بقیه ستارها، بلکه یه خونه گرم و خانوادگی با طراحی ساده ولی روحدار. درونش پر از عکس‌های خانوادگیه، خاطرات و یه اتاق خاص که آجی اسمشو گذاشته اتاق سکوت. اونجا تمرکز میکنه، مینویسه، تصمیم میگیره و از هیاهوی دنیا فاصله میگیره. شاید یکی از زیباترین بخش‌های زندگی آجی همین تعادل بین شهرت و آرامش، بین سکوت و عمل، بین پدر بودن، همسر بودن و ستاره بودن. آجی یه یادآوری برای همه ما که موفقیت واقعی یعنی درونت آروم باشه، حتی وقتی همه دنیا داره تماشات میکنه. و الان من یه سوال ازتون دارم، کدوم بخش از زندگی آجی دیوگان برات جالبتر بود؟ رفتارش با خانواده‌اش، مدیریت زندگیش، روابط جنجالیش یا اون سکوت‌های پرمعناش؟ کامنت کن، چون شاید نظرات شما یک بحث جذاب رو شکل بده. و اگه هنوز سابسکرایب نکردی الان وقتشه، بزن روی دکمه سابسکرایب و کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کن، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و فوق‌العاده جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. و یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهتون پیشنهاد میشه رو تماشا کنید تا اطلاعات جدید و مفیدی بهتون اضافه بشه.